سلام دوستای عزیز، امروز اومدیم با کلی لوازم که میخوایم آنباکسینگ کنیم واسهتون. به ناخونای یکی بود یکی نبوده منم توجه نکنیم. اوکی. خب بریم سراغ آنباکسینگ. خب اینا که بوم نقاشی 10x10 6 تا ازش سفارش دادم. میخوام کل نقاشی مینیمال خوشگل واسه تون روش بکشم. ویدیوهاشم حتما واسه تون میذارم. اینم پورینگ اکریلیک 6 تا رنگ داره، آبی، سبز، قرمز، زرد و 2 تا سفید. از این نقاشی میکشن. خب رنگای فانتزی داره. قرمز نبود، صورتیه. هر کدومش هم 100 میله. چرا درش بازه؟ خب این از این. خب این که کاتر مدادی. یه دونه ساپاس گذاشتم. اوکی. اینم ست 12 رنگ راپید نمدی، سرنمدی، نوک نمدی، حالا هرچی. ست 12 رنگشه. همشون 4 میلیمتره. اینم چیه؟ خب اینم مداد کنته هارده، مارکش فابرکاستله. البته این واسه طراحیه ها. خب اینم مداد پاک کنیه که فرچم داره، مارک استدلر. اینم راپید 500. خب اینم راپید 5/10.
این یکی هم براشه، یعنی یه جورایی خب اینا تموم شد. این اسپری فیکساتیو واسه نقاشی. من تو نقاشیام یعنی کار با اکریلیک از اسپری استفاده نمی کنم و فقط واسه پاستلگچی خریدم، کار با پاستلگچی. حالا اونم آنباکسی میکنیم ببینید. ولی نمیدونم چرا 2 تا فیکساتیو خریدم. درشو چسب زدن. خب این فیکساتیو مارکش بهتره، از برند وینزور. اینم جسوه، یعنی یه پرایمر، نه پرایمر که نه، یه چی میگن، یه پوشش دهنده است. پوشش دهنده واسه روی بومی که زیرسازی نشده یا مثلا واسه حجم دادن توی نقاشی استفاده میشه. میتونید حجم بدین روی بومتون یا بعد سازی کنید. این از این. خب اینم که فاکتورشه و کارت. خب این پاستلگچی مارک صاف پاستله. یه سفید و مشکی داره و رنگای متنوع. با اینم واسهتون ویدیو میسازم، واسهتون آپلود میکنم. حالا اینم رنگ پتینه کاریه، یعنی من واسه پتینه کاری سفارش ندادم، من دوست داشتم اینو رو بوم امتحان کنم. چقدر چسبوری شده. دوست داشتم رو بوم امتحان کنم ببینم چجوری میشه. از این رنگاییه که مثلا به ظاهر رنگش فقط آبیه، ولی وقتی که روی بوم کار بشه یه نقطه‌های طلایی میاد رو ظاهر میشه، یعنی اسمش هم فلورانسه. رنگ طلاییش هم قبلا داشتم گرفته بودم، یعنی مارکش فکر کنم فلورانسه. آره درسته مارکش فلورانسه، ولی همون رنگ آکریلیکه، یعنی نوشته پتینه. اینم مشکیشه، اینم مثل همونه. وقتی که استفاده میکنیم بعد از چند دقیقه لکه های طلایی میاد روی کار. البته منم استفاده نکردم، توی توضیحاتش خوندم. خب رسیدیم به بخش
جالبش که منتظر همین لحظه بودم، اینم بلوک مقوایی آبرنگه، سایزشم 24x32، 300 گرمه. هر ورقش نمیدونم هر ورقش 300 گرمه یا وزن کلش. واو، مقوا قاطی کردم. مقواش خیلی ضخیمه، این ضخامتشه. البته 12 برگه. اوکی، آنباکسینگ امروز ما هم تموم شد. امیدوارم خوشتون اومده باشه. بعد استفاده میکنم ازشون، حتما واسه تون ویدیوهاشو میذارم. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.